کشورها و دولت‌های زیادی بودند، اما معنویت در این جوامع نبود، صفای انسانی نبود، عدالت اجتماعی نبود، نور علم و گرایش به علم نبود. اروپا در اون دوره‌ها حقیقتاً یک نقطه وحشی‌نشین بود. یعنی مردم اروپا جزو وحشی‌ترین و بی‌معرفت‌ترین انسان‌های زمان خودشون بودند که اصلاً نوری و علمی و معنویتی در اونجاها نبود. اما خود امپراتوری روم با اون عظمت در یک ضلالت و گمراهی شدیدی زندگی میکرد. اختلاف طبقاتی بود، فساد اخلاقی به شدت بود، ظلم و جور بود، قدرت بیمهار دستگاه‌های حاکم بود. شاید ماجرای اسپارتاکوس رو شنیده باشید که قیام غلامان در روم هست. داستان اسپارتاکوس اگرچه یه مقدار جنبه اساطیری به خودش گرفته، اما وقتی انسان میخونه وضع اون داستان رو خوب میفهمه که در اون وقت چه وضعیت رقتباری از لحاظ معنوی، اخلاقی، علمی، فکری، اجتماعی بر زندگی اون مردم حاکم بود. و این آیات سوره مبارکه یاسین، وَاضْرِبْ لَهُم مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ قالوا ما انتم الا بشر مثلنا و ما انزل الرحمن من شیء ان انتم الا تکذبون. این ماجرای انطاکیه است که یکی از شهرهایی است که در قلمرو امپراتوری روم بوده و نشان دهنده طرز فکر مردم در مواجهه با پیغمبرانه که دو پیغمبر رو خدای متعال میفرسته در مواجهه با مردم با تکذیب و مسخره و اهانت و بی‌اعتنایی مردم مواجه میشن. بعد نفر سومی رو هم میفرسته، با مردم بحث میکنن و مردم با کمال قساوت و بی‌اعتنایی و بی‌معرفتی این پیغمبران رو به باد استهزا میگیرن و آخرش هم به اینها میگن که قالوا انا تطیرنا بکم، ما اصلا فال بد میزنیم به وجود شماها، شما پیغمبران برای جامعه ما مایه بدبختی و شآمت هستید. یعنی هیچ قبول و پذیرشی رو این پیغمبران سگانه در جامعه انطاکیه اون روز که در قلمرو امپراتوری روم هست باش مواجه نمیشن. وضع کشور ایران هم که قلمرو بسیار وسیعی هم بوده در اون روز، قلمرو ساسانیان، از وضع روم اون روز اگر نگیم بدتر بهتر نبود. اونجا هم همین وضعیت، یک حکومت استبدادی 100% و فقر عمومی، اختلاف طبقاتی، عدم امکان آموزش علم برای مردم عادی که داستان کفشگر فردوسی در شاهنامه رو لابد شنیدید و خوندید که یک کفشگری، کفشدوزی حاضر شد مبالغ بسیاری پول بده در مقابل اینکه به پسر او اجازه بدن که تحصیل کنه و بزرگان اون وقت با این مخالفت کردن، گفتن نه، اگر پسر این تحصیل کنه عالم خواهد شد، فردا جزو منشیان و دبیران در خواهد آمد و در کنار پسران ما که منشی و دبیر و عالم هستن خواهد نشست و این اهانت به اونهاست. این وضع فکری اون جامعه است. هند هم از یک تمدن قدیمی و از ادیان قدیمی بهره مند بود، اما به مرور در طول قرنها آیین برهمایی به بدترین وضع دچار شده بود. در اثنای راه هم چند تا
دین جدید، چند تا نبوت جدید در اونها به وجود آمده بود، مثل جینیسم و بودیسم و اینها، لکن اینها هم رو به افول رفته بود و اونجاها هم وضع جهالت و ظلمت و تاریکی و گمراهیش از این مراکز بزرگ دنیا عقبتر و بدتر و خرابتر بود. این شرایط بعثت پیغمبر که امیرالمومنین علیه السلام در نهج البلاغه در چندین جا، شاید بیش از 10 جا، این اوضاع رو تصویر کردن. اوضاع جامعه بشری در دوران بعثت پیغمبر اونچنان وضع زندگی مردم رو امیرالمومنین در این خطبه و در خطبه‌های دیگه ترسیم میکنه که انسان در دل متحیر میشه که چطور در یک چنین شرایطی انسانها میتوانستن زنده بمونن. فتنه ها سرتاسر زندگی مردم رو فرا گرفته، ذهنها کدر شده، راه های یقین و جویبارهای یقین به روی مردم بسته شده. مردم زندگیشون زندگی دردآوری است از لحاظ مادی. در یک چنین شرایطی نور اسلام در یکی از تاریکترین نقاط عالم، یعنی در جزیره العرب، ساطع میشه در کنار خانه خدا و در مکه.